خاطر به درازا کشیدن سخن و زیقی برنامه به همی عددی که گفتیم از شهرها و نقاط کشور بسنده می کنیم و یادآور میشم که شاهنامه فردوسی، مثنوی مولانا، حافظ، بوستان و گلستان سعدی یا کتاب هایی بوده که در آوانی که قبلا مکتب ها به شکل امروزی وجود نداشته بعد از قرآن شریف در مدارس خصوصی یا مدرسه ها حافظ تدریس می شد، بوستان و گلستان سعدی خوانده می شد، مثنوی مولانا و بیدل خوانده می شد. این در امو حد نصابی تقریبا نصاب تعلیمی کلیه نتر کشور ما که همین منطقه و کشورهای فارسی زبان بود. و از جمله کتاب مورد بحث ما که شاهنامه بیزوال فردوسی هست، کسایی که همسن و سال ما هستند بیاد دارند که او زمانایی که تلویزیون نبود و گیم نبود و سینما نبود و مصروفیت ها نبود، بلاناغش شبهای زمستان در به اصطلاح قشخانه ها یا مهمانخانه ها و در مساجد، در محافل به نام شاهنامه خانی بود. مردم دور هم جمع می شدن و کسی که سواد درستر داشت شاهنامه را می خواند و مردم گوش می کردن. یعنی جالب است که در اون زمان و در این مردمی که به اصطلاح از نعمت سواد به بهره بودن، از اشعار حافظ، از شاهنامه فردوسی و از دیگر بزرگای ما به اندازه فهم خود بهره می بردن. و با ویژه داستان های شاهنامه که بیشتر اشاره کردیم جزء هویت ما هست و بود، با دلچسپی را می خواندن. وقتی که ما کودک بودیم باید دارم که برای ما بزرگای ما این داستان روایت می کردن و ما با علاقمندی او را می شنیدیم. در این بخش که سخن گفتن در بخش در باره فردوسی بیشتر اشاره کردم گپ مشکل هست و ما با مخاطر فقط یک بخش از داستان رستم سهراب خدمت شما عرض میکنم که این داستان چگونه بوده و چطور شده که رستم از شهر میره به روستای به خاطر شکار و منخچیری که تعقیب میکنه از مرز ایران میگذره به شهر سمنگان میره و اونجا امو سید میگیره و شکار میکنه و زیاد مانده هست استراحتی میکنه. وقتی که برمیخیزه که رخش اسب از اینیست و به جستجو میشه نفرهای شاه سمنگان، از موضوع آمدن رستم خبر میشن و رستم رو به دربار میخواه و برش گوهده میده که رخش از این برش پیدا خواهد کرد و شب این دعوت میکنم مهمان از این باشه. دختر شاه سمنگان تهمینه از آمدن رستم خبر میشه و شبانگاه و خوابگاهی از او میاد و از او تقاضا میکنه که بایی باید هم بستر شوه و او رو به زنی بگیره، چرا که میخواه که از پشت رستم یک پسر و نشانه و یادگاری داشته باشه. خب این اتفاق میفته و فردایش که رستم عزم میکنه که باید بره به شهر خود، پس با تهمینه یک دستبندی داره برای زو میته که اگر پسر شد از پشت ما این را میتونی که به عنوان نشانه به دست از او بند کنی و
آهسته آهسته زمان تیر میشه و سهراب به دنیا میاد. وقتی که سهراب به دنیا میاد، مادر در تربیت از هیچ سعی و دریغ نمی کنه، از هیچ سعی و تلاش دریغ نمی کنه و در همه عرصه های فنون ایر آماده می سازه و آهسته آهسته سهراب بزرگ میشه. رزم یاد میگیره، پهلوان برازنده میشه و آهسته آهسته میفهمه که این پسر کی هست و همیشه در آرزوی ازی هست که باید پدر ببینه و پدر خود بشناسه. با این منظور از نیت ازی شاه سمنگان آگاه میشه یا به اصطلاح جد ازی و او موقع غنیمت میدانه که باید انتقام خود از شاه ایران بگیره. با این منظور ایره تشویق میکنه و سپاهی برازی میده که باید به جنگ ایران بره و در اونجا این پسر و بچه با هم بجنگن و یکی از این کشته شود که به یقین میدانست که رستم تا حدی پیر شده و این جوان سهراب حتما او را از پای در خواهد آورد و برای نفرای خود، برای دو سرکرده ای که با سهراب معیتی روان میکنه، با او قبلا میگه که شما تلاش بکنین که سهراب و رستم با هم نشناسند، نفهمند کی یا کی هستند و در جنگ اینا باید که برای می دو سرکرده خود افراسیاب میگه که او هومان نام داره و اینا میان به مرز توران در دژ سفید، اونجا حمله میکنن و بسیار سهولت میگیرن مرزبانی را و گردآفرین دختی شجاع و دلیری که در لباس مردانه هست با سهراب با جنگ و نبرد میپردازه و سرانجام و سهراب به اصطلاح عاشق زیبایی و شجاعت از این میشه و او ایره فریب داده و بالاخره داخل قلعه میشه و در بسته میکنند. اینجا افراسیاب اما پلانی که سنجیده بود میخواست او را تطبیق بکنه و نفرهایی را که به کیکاوس برای کیروان کرد، برای رستم که تورانیان حمله کردن، ما باید تو بیایی از این کشور دفاع بکنی. هرچند که او آزرده خاطر بود از شاه، باز هم به خاطر دفاع از وطن ای حاضر شد که بیاید و جنگ سرانجام بین پسر و بچه، بین رستم و سهراب در میگیره و در وهله اول سهراب پهلوان تهمتن رستم میخوابانه و رستم با همو زیرکی و تجربه ای که داره میگنه در رسم ما این نیست که یک بار پهلوانی که افتید او را دوباره او را به قتل برسانه. سهراب چون به نیروی خود ایمان داشت و میفهمید در هر باری که به اصطلاح مساف بکنن باز هم برنده است، ای قبول میکنه و در راوند دوم رستم سهراب به اصطلاح میخوانه و فلفور خنجر خود میکشه و در بغل ازی میزنه و در این حالت سهراب صدا میکنه، آخ میکشه، میگه اگر تو بدانی که ما فرزندی کی هستم تو هیچ وقت زنده نخواهد ماندی، پدر ما حتما انتقام تو را میگیره. بازو میگه پدری تو کیست؟ میگه ما رستم، پدر ما رستم است و ای برش میگه که تو از رستم چی نشان داری؟ او میگه که نشان میدهم او دوست بنده خودم.
و ایست که رستم میفهمه که چی دسیسه در کار بوده تا این پدر و پسر از بین برن. داد و فریاد میکنه و به اصطلاح خاکا را از سر خود باد میکنه و روان میکنه پشت نوشدارو. اما میگن که ظلم مثل شده که نوشدارویی که پس از مرگ به سهراب رسید و کیکاووس در دادن نوشدارو تعلل میکند تا زمانی که سهراب چشم از جهان میبنده. این داستان بسیار تراژدی داستان است و ما یک بخش از ایره که با شکل البته از این چندین فیلم تهیه شده، فیلم داستان رستم و سهراب، و ما یک بخش از ایره که با شکل فیلم بوده و دکلمه امی بخشی از صحبتایی که مکردم البته ناقص گفتم و با اون شکلی که فردوسی بزرگ بیان میکنه از زبان یک خانمی در ویدیو شما مشاهده میکنین. از اتاق فرمان خواهش میکنم که امو ویدیوی رستم و سهراب برای تماشاچیان بگذارن. برمیگردیم، باز در خدمت شما هست. که سهراب کشته شد بر دشت کین، خبر زو به شاهی، خبر زو به شاهی سمنگان رسید. همه جامه برخیشتن بردرید، به مادر خبر شد که سهرابی گود، به تیغی پدر خسته گشت بیمرد. بیزه جنگ و بدرید پیراهنش، درخشان شد آن لالی زیبا تنش. برآورد بان کوغیره و خروش، برآورد بان کوغیره و خروش. زمانه تا زمان همی رفت زیهوش، مران زلفی به انگوشت بو پیچید و از بوم بیکن. روان گشت از او، روان گشت از او جوی خون. زمانه تا زمان همی رفت بمون، همه خاکی، همه خاکی تیره به سر برفکن. به دندان زیبازوی خود گوشت بیکن، به سر برفکن، به سر برفکن آتشو برفرو. همه موی مشکین بر آتش بسو، همه گفت، همه گفت که جانی مادر کنون کجایی سرشته به خاک و به خون. دو چشمم